توی این قسمت یه بحثی هم میخوایم داشته باشیم راجع به حالتی که شما میخواین یه منحنی از به صورت لوپ رو با استفاده از دستورات ESC یعنی ESCTS یا حالا ESCTL که قبلا نشون دادیم توی قسمت های قبل میخواین ترسیم کنین توی یه تقاطع. اون تا این دفعه اگه دقت کنین این تقاطع مسیراش به صورت خط مستقیم نیست و به صورت آرکه. توی این حالت ها ما تو 2 مرحله باید این کار رو انجام بدیم که من نمونه‌اش رو الان اینجا نشون میدم. اول از همه توجه کنین که این منحنی ESCTS که برای ترسیم یه لوپ میخوایم استفاده کنیم در حالت عادی شما 2 تا آبجکت خط فقط میتونید انتخاب کنید برای اینکه تمام این منحنی رو داشته باشید. تو حالتایی که شما 2 آبجکت دایره برای مثال این 2 تا رو انتخاب کنین این 3 تا آبجکت ترسیم میشن، یا اگر این 2 کلوتوئید رو انتخاب کنید مجموع این 5 جزء ترسیم میشن. برای این کار ما اول یه سری آبجکت های از نوع خط ترسیم میکنیم که اگه دقت کنین فقط تنها چیزی که رعایت شده اینه که نزدیک این قوسامون هستن. تنها نکته‌ای که وجود داره اینه، وگرنه هیچ ضابطه خاصی برای ترسیم این آبجکت خط نیستن. در واقع یه آبجکت خطی به صورت حالا نسبتا موازی این لبه های مسیر به صورت قوسه. حالا دستور فرض کنید تو این قسمت ما این 2 تا آبجکت رو انتخاب میکنیم. معمولا بد نیست که توی این حالت ها ما این شعاع R3 رو هم به صورت علامت سوال بزنیم که در واقع یعنی پارامتری باشه، متغیر باشه. و الان میبینیم که ما حالا یه قوس شبدری رو داریم اینجا کار میکنیم. حالا میتونیم این رو به این سمت بکشیم یا حالا به این سمت. فرض کنید که ما روی نحوه ترسیم به این صورتی که با شعاع 45 برای مقدار R3 اگه ببینیم کافیه، حالا میتونیم اینو 45 بزنیم و این قوسمون رو اینجا پیاده کنیم. یه اسم خاصی هم میشه اینجا داد که حالا ما اینو کنسل میذاریم خود سیستم یه نامگذاری برای این بکنه، برای این آبجکت پولیانی که اینجا ترسیم میشه. اگه دقت کنی الان این کلوتوئید ها که در واقع کلوتوئید هم بد نیست، البته ما میتونستیم کلوتوئید رو حذف کنیم تو این حالت، ولی خوبه که باشه برای اینکه باعث میشه این قوس دایرمون یه مقدار نسبت به این خط یه آفستی پیدا کنه، فاصله پیدا کنه. اولین کاری که باید بکنیم اینه که ما این کلوتوئید رو نیاز نداریم و حالا این کاری که انجام شد ما فقط لازمش اینه که 2 تا قوس باز به صورت کلوتوئید مرکب بین این قوس اصلی لبه و این قوس دایره‌ای که ترسیم شده اینو بندازیم که اگه دقت کنین ما این نوع منحنیمون که حالا منحنی از نوع ESCOI هست که در واقع می‌بینی یک کلوتوئید مرکب میتونه بین 2 تا قوس دایره بشینه. این دستور هم باز حالتیه که میتونه 2 تا آبجکت خط انتخاب بشه که اون وقت یک منحنی با 5 جزء ترسیم میکنه و یا 2 تا آبجکت دایره بگیرید که اون وقت کلوتوئید مرکب بینشون رو طراحی میکنه. به این ترتیب پس من این دستور رو میزنم، الان این دایره و این دایره رو انتخاب میکنم و به محض که اینجا کلیک کنم اون پویلانی که اونجا نشسته نشون میده که الان کلوتوئید ما اونجا طراحی شده و گذاشته شده. اینم کلیک میکنیم، باز اینجا اسمی خاصی نمیدیم. دقت کنید که من چک باکس اوتو آی پی رو حتما میزنم تا این خطای آی پی شو برام بکشه، چون بعدا ما نیاز داریم بیم. همین کار رو روی این هم انجام میدیم. پس من دوباره اینو میزنم، این دفعه این آبجکت رو و این آبجکت رو میگیرم، دوباره کلیک میکنیم و یک کلیک مجدد انجام میدیم تا اینم از این یکی کلوتوئید ها. تنها کار باقی مونده اینه که اولا ما این قوس دایره رو توی این قسمت رو تریم کنیم که برای این کارم من دستور لاین رو میزنم، حالا آبجکت اسنپ رو به صورت N در میارم، میام روی این نقطه و برای اینکه دقیقاً نقطه انتهای کلوتوئید رو بتونم بگیرم به جای اینکه انتهای دایره رو بگیره دستم رو روی کلید آلت روی کیبورد میذارم
به معنی alternate selection و حالا تریم میکنیم نسبت به این دوتا خط این قوس دایره رو و بعدش هم ایریز میکنیم پریویوس رو. همین کار رو برای این قسمت هم پس باید بکنیم. یه لاین میکشیم از اینجا، کلید آلت رو میگیریم تا آبجکت اسنپ اند و این قسمت پیدا کنیم و تریم میکنیم نسبت به این دوتا خط این قوس دایره و بعد ایریز میکنیم. کنترل رو میگیریم، دکمه سمت راست ماوس رو میزنیم تا این منوی سلکشن باز بشه، پریویوز و این هم هست. ما الان مسیرمون رو اجزاش رو ترسیم کردیم، یعنی تونستیم یه قوس شبدری، یه قوس لوپ روی این قسمت در واقع حالا این بخش از شبدریمون ترسیم بکنیم که شروع کلوتوید ابتدایی این منحنی ها در هر طرف بر روی یه قوس دایره نشستن. الان تمام این مقادیر رو هم و حالا اینا رو میتونیم کنترل بکنیم. حالا به عنوان نمونه من الان شعاع این دایره رو نگاه میکنم چنده، با دستور کنترل او اینو انتخاب کردیم، شعاعش 475 و این شعاع در واقع یک کدوم از این شعاع بوده اینجا جزء منحنی ESCTS مون. حالا شعاع یا 90 یا 80 که البته ببینیم این کدوم یکی از این قوس ها هست. شعاع 90 چون از این طرف شروع شده بود. پس کلوتوید ما که الان من انتخابش میکنم قاعدتا باید شعاع خود کلوتوید در انتها 90 باشه و اینجا این مورد استارت ردیوس هم 475، بقیه مشخصاتش هم اینجا هست. همین مورد برای این قسمت هم هست. حالا یک کار باقی مونده فقط اینه که ما چون معمولا در صورتی که یک پلیلاینی با اسپیشال افکت روت داشته باشیم برای این مسیر بقیه کارامون به مراتب راحت تر انجام میشه، ما این کار رو انجام میدیم. اونم چون اینجا هر کدوم یه پلیلاین اولیه ترسیم شده بود، بعد یه پلیلاین برای این قسمت، یه پلیلاین برای این قسمت، ما اینا رو الان می‌خوایم همه رو حذف کنیم تبدیل کنیم به یه پلیلاین. خب برای این کار اول دستور EXP رو من میزنم برای اکسپلود کردن این پلیلاین، این پلیلاین و این پلیلاین. یعنی همه اینا رو از حالت پلیلاین اصلا تبدیلش کردیم به خط. نکته اولی که هست اینه که این کلوتویدی که الان اومده و در واقع این کلوتوید این خط باید امتداد پیدا کنه، پس ما اکستند میکنیم نسبت به این خط رو و حالا تریم میکنیم نسبت به این خط رو ایریز میکنیم اون خط اضافه اونجا رو، بازم کلید آلت رو میگیریم که این آبجکت ترسیم بشه، گرفته بشه و این خط آبی کمرنگمون گرفته نشه. اینجا در واقع بحثمون این بود که می‌خواستیم این قسمت رو ایجاد کنیم. اینجا هم باز دوباره این آبجکت کلوتویدمون که اومده این خط رو امتداد میدیم، پس اکستند میکنیم نسبت به اینجا اینو و تریم میکنیم نسبت به این خط، نسبت به این خط این رو و یه بارم ایریز میکنیم اون آبجکت رو. الان ما تونستیم این پلیلاینمون رو اینجا ترسیم کنیم. حالا یه دستور پی ادیت هم میزنیم تا و جوین میکنیم، هر بار جی میزنیم برای جوین، دوباره اینجا جی، تا اینا همه این خطایی رو که اینجا بودن تبدیل کنیم به یه پلیلاین. این الان تبدیل کردیم به یه پلیلاین. حالا تنها کار باقی مونده اینه که ما این پلیلاین رو سلکت کنیم و تمام پلیلاین دستور کنترل او رو میزنیم. ما مشخصات این اجزا رو عوض کنم، این پلیلاین رو و حالا تک تک این آبجکت های مربوط به این مسیر رو انتخاب میکنیم همراه با اون کلوتوید و کلوتویدی که طراحی شده، قوسای دایره و خود اون پلیلاین اصلی. اول از همه این که تمام اینا رو یه نامی میدیم، لوپ 1 و خود اون پلیلاین رو هم اسپیشال افکتش رو از نوع روت میکنیم
و یه اسپارامتر 2 رو هم 5 میذاریم که این اندازه برای اندازه اون فلش هایی که الان خواهد اومد. اینم که مربوط به پشتنامه کنترل طراحیه، اون مقدار 5 برای این فلش ها بود. این مسیر الان کامله، یعنی چون به صورت یه پایلان با اسپیشال افکت روت هم در اومده که در واقع حالا اگه ما روی منوی تولز اکسترکت پروفایل سکشنز بریم و بگیم این مسیر شماره لوپ 1 رو برامون در از ابتدای این نقطه دقیقا ببینیم از اینجا برامون برداشت کنه و مشخصات قوس ها و میارم همه رو برامون اینجا منعکس کنه. ما استارت که بکنیم، همونطور که میبینید الان مشخصات این مسیر رو برامون گذاشته. این خط هم دقت کنید، این خط مهمی نیست، شما میتونید همیشه این خط رو پاک کنید یا حالا بنزین تو لایه‌ای که لازم نیست. این خط فقط برای اینه که شما زمانی که این منحنی ها رو میکشید، منحنی ESC رو میکشید یا حالا هر نوعی از این منحنی ها، یه خطی رو در واقع اول کلیک میکنید و درگ میکنید. این خط اون خطیه که شما توی این نقطه کلیک کردین و درگ کردین که اگه لازم شد بعدن این منحنی رو توی این قسمت ترسیم کنین، بدونید که با چه در واقع حالتی شما حرکت کرده بودید. اینو من میتونم الان پاک کنم. این مشخصات رو هم از اینجا میتونم بردارم و انتقال بدم به یه جای دیگه ای و ترجیحاً من میتونم اینا رو میذارم مرتب کنم که حالا اینو کارو بعداً میکنیم. و این آیکون ها هم که مربوط به این مسیر هستن، این لوپی که الان کار کردیم، اینا رو هم انتقالش میدیم اینجا. ما الان این رو در واقع این مسیر رو قسمت اصلی شد برای این قوس لوپمون کار کردیم. حالا میتونیم لبه هاشو مثل قسمت های قبل ادامه بدیم. تو قسمت بعد ما این همین کاری رو که اینجا انجام دادیم منتها برای این قسمت انجام میدیم تا یه نکته هم که مربوط به نحوه طراحی این قوس‌های شبدری هست رو برای این حالت رو هم اینم توضیح داده باشیم.